سلام دوستای عزیزم، من مانیا هستم. امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه، کلی سود خوب کسب کرده باشید توی شرط‌بندیاتون و با یک جیب پرپول اومده باشید، چیز یاد بگیرید و برید سراغ بقیه شرط‌بندی ها. توی این ویدیو میخوام یه سری ریزه‌کاری های مربوط به ترفند مارتینگل بازی انفجار رو بهتون یاد بدم. همونطور که خودتون میدونید ترفند مارتینگل یکی از ترفندهای خیلی معروف بازی انفجار هستش و خیلی از کسایی که حرفه‌ای بازی میکنن از این ترفند استفاده میکنن. ما شرط بندی هامون رو توی سایت BTL 90 انجام میدیم. خیلی سایت جامع و کاملیه برای بازی های کازینویی و علاوه بر اون و مهمتر از همه این که پشتیبانی خیلی قوی داره و شما میتونید توی هر ساعت از شبانه روز که به مشکلی برخوردید بهشون تیکت بزنید و خیلی سریع به شما جواب میدن. خب بریم سراغ بازی خودمون. در ضمن لینک سایتش هم btl90.space هست، قطعا براتون توی متن پایین ویدیو قرار میدم. میتونید اگه که دوست داشتید از این سایت استفاده کنید. خب یه مختصر توضیح بدم راجع به ترفند مارتینگل. ترفند مارتینگل به این صورت هستش که شما با یک مبلغی به عنوان مثال 5000 تومان وارد بازی میشید و بازی میکنید. ضریب اتوماتیک شما همیشه باید روی 2 باشه و از این تکونش ندید. حالا اینکه ما این 5000 تومان رو بردیم، دور بعدی هم با همین 5000 تومان وارد میشیم و همینطور ادامه میدیم تا جایی که بالاخره یا بخوایم دست از شرط بندی کردن بکشیم یا جایی که ببازیم. حالا اگه باختیم چکار کنیم؟ این ضرب در 2 این گوشه رو میبینید، این رو میزنید و با 2 برابر پولتون دوباره بازی میکنید روی همین ضریب 2. اگه که شما این 10,000 تومان رو روی ضریب 2 ببرید، هم اون باختی که داشتید جبران میشه و هم 5,000 تومان دیگه سود کسب میکنید. در واقع ترفند مارتینگل برای وقتایی هست که شما میبازید و میخواید اون باختتون رو جبران کنید. اگه باز این 10,000 تومان رو باختیم، دوباره 2 برابرش میکنیم و با 20,000 تومان بازی رو ادامه میدیم. خب حالا ترفند مارتینگل یه سری ریزه‌کاری هایی داره که اگه که شما این ریزه‌کاری ها رو رعایت کنید حتما برنده خواهید بود. اول از همه این که خیلی خیلی حواستون به موجودی حسابتون باشه. همونطور که بهتون توضیح دادم ترفند مارتینگل اینطوری که شما هی باید پولتون رو 2 برابر کنید در صورت باخت تا بالاخره یک جایی ببرید و تمام ضررهای قبلیتون جبران بشه. به عنوان مثال من الان اینجا اگه که 500,000 تومان دارم، نمیام شرط اولم رو روی 100,000 تومان ببندم. چرا؟ به خاطر اینکه اگه که من ببازم مجبورم با 2 برابر اون، یعنی با 200,000 تومان بازی کنم و خب این تقریبا میشه نصف موجودی حساب من. پس اصلا منطقی نیست که بخوام اینطوری بازی کنم. الان مثلا من 500,000 تومان دارم، میتونم با 10,000 تومان یا 20,000 تومان بازی کنم. اینطوری خیلی منطقی تره و میدونم که با ضرب در 2 کردن این مبلغ بالاخره میتونم یه جای برنده بشم و تمام باخت‌های قبلیمو جبران کنم. یعنی موجودی حساب من کشش این ترفند رو داره. پس نکته اول رو خیلی بهش دقت کنید. نکته دوم که باید بهتون بگم این هستش که سعی کنید که چند دور پشت سر هم بازی نکنید. در واقع هر دور از بازی انفجار که توش حضور دارید و حالا چه برنده هستید چه بازنده هستید، حتما یه ذره
فاصله بگیرید، چند دور بازی رو تماشا کنید و البته خیلی خیلی مهمه که همون اولی که وارد سایت شرط بندی میشید یک دور وارد این تاریخچه بازی بشید و این ضریب هایی که سایت شرط بندی برای بازی انفجارش ارائه داده رو نگاه کنید. به عنوان مثال اگه چند دست پشت سر هم سبز اومده منتظر بمونید، چون احتمالش هست که بعد از چند دست سبز اومدن یک ضریب قرمز بیاد و ضریب پایینی به شما بده. چند بار این حرف رو زدم، بازم بهتون میگم هیچ سایت شرط بندی وجود نداره که به کاربراش همیشه ضریب های بالا ارائه بده، چون اگه که اینطوری باشه خب خودش سایت شرط بندی دیگه نمیتونه به فعالیتش ادامه بده. این بازی هم مثل تمام بازی دیگه بازی برد و باخت هست، پس شما با دونستن این ریزکاری ها قطعا بهتر میتونید فکر کنید، تمرکز کنید و سود کسب کنید. پس چند دست پشت سر هم بازی نکنید و هی از بازی فاصله بگیرید و دوباره وارد بشید. به عنوان مثال الان اینجا میبینید که 61 نفر آنلاین هستن و فقط 46 نفر دارن بازی میکنن. اینها کسایی هستن که بیرون بازی هن و گذاشتن حالا دست بگذره یا فقط بیننده باشن و تصمیم بگیرن که کی وارد بازی بشن. مورد سوم که باید بهتون بگم این هستش که این بازی خیلی بازی هست که طمع توش زیاده، پس باید سعی کنید که خیلی زیاد روی خودتون کنترل داشته باشید و بدونید که کی باید از بازی دیگه خارج بشید و بازی نکنید، چون ممکنه که شما چند دست پشت سر هم دیگه هی سود کسب کنید و یه جا هی این مبلغ رو به امید برد افزایش بدید و یک جا همه رو با هم دیگه ببازید. پس لطفا طمع نکنید و به همون مبلغ کمی که به دست میارید هم راضی باشید. اینطوری قطعا میتونید عملکرد خیلی بهتری داشته باشید توی بازی انفجار. نکته بعدی که باید بهتون بگم اینه که خیلی مهم سایت شرط بندی که شما انتخاب میکنید درش بازی کنید. این مورد از تمام موردها شاید مهمتر باشه، چون به فرض اینکه شما کلی هم سود کسب کرده باشید، اگه اون سایت شرط بندی پولتون رو بهتون برنگردونه عملا شما هیچ کاری نکردید، کلی تایم الکی هدر دادید و علاوه بر اون تمام پولتون رو، حتی اصل پولتون رو باختید. پس حتما حواستون به این مورد هم باشه و سعی کنید که یک سایت خیلی معتبر رو برای شرط بندی هاتون انتخاب کنید. من پیشنهادم به شما سایت BTL90 و سایت هاییه که خب توی ویدیوهای قبلی معرفی کردم. همونطور که میدونید من توی اکثر سایت ها بازی میکنم و اگر که خوب باشن به شما عزیزا معرفی میکنم. امیدوارم که این چند تا نکته که گفتم به دردتون خورده باشه و بتونید ازش توی شرط بندیاتون استفاده کنید. برام کامنت بذارید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.